عجب اناری آوردی باغ با خورک سوزه دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که هر جا هستین خوب خوش سلامت باشین و حال دلتون خوب باشه. امروز اومدم بازار بزرگ تهران و میخوام این بازار سنتی و شلوغ و جذاب و بهتون نشون بدم و حال و هوای بازار رو با هم ببینیم. همیشه وقتی میومدم بازار بزرگ خیابون اصلیشو بهتون نشون میدادم و براتون فیلم میگرفتم، اما امروز قصد دارم که با هم بریم تو دل بازار و راسته های مختلف بازارم تا حدی بهتون نشون بدم. ببین دیگه بازار بزرگ تهران یکی از بازارهای قدیمیه و وسعتش حدود 105 هکتاره که توی این بازار خرده فروشا، عمده فروشا، کارگاه‌های تولیدی و غیره دارن فعالیت میکنن. الانم که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم چهارشنبه 12 مهر ماهه و ساعت حدود 10 صبح. ممنون میشم که همین اول کاری از من و کانالم حمایت کنید، این ویدیو رو لایک کنید و اگر از سبک ویدیوهای من خوشتون میاد دکمه سابسکرایب رو بزنید و با من همراه باشید. بافت حراج خانم، بافت حراج بیا هر روز یه بازار برو داخل مغازه، برو داخل هرچی برداری هروش برام جالبه که بدونم اصلا بازار تهران اومدین یا نه. اگه اومدین آخرین بار کی بوده و کدوم قسمت بازار براتون جذاب‌تر بوده حال هواش، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. الان این پاساژی که اومدیم بازار عمده لوازم آرایشی بهداشتی و عروسکه. خیلی از مغازه‌های اینجا اصلا تک فروشی ندارن، اما هستن مغازه‌هایی هم که به صورت تک اگه شما بخواید بهتون جنس میدن.
این مرکز خریدم که بازار بزرگ دلگشاه که یه مرکز خرید مدرن و بلوکسه تو دل بازار تهران. 10 طبقه است، قیمتاش هم به نسبت خوبه و شما هر چیزی که بخواید رو میتونید اینجا تهیه کنید. از خوشمزجات بازارم که واقعا نمیشه گذشت. الانم که فصل انار و همه جا آب انار و انار تازه میفروشن. این قسمت هم که اینقدر شلوغه رستوران مسلمه که از رستورانای با کیفیت و معروف و قدیمی بازار تهرانه. من خودم اینجا ازشون یه آش شعله گرفتم که قیمت یه پرسش 70 تومان بود و کیفیت خیلی خوبی داشت و خیلی خوشمزه بود. الله برکت بده این انار قرارا. عجب اناری آوردی باغبان. آقای کاظمی خیلی حرف تلخی ها. الان که آقا سعید میاد شما میدید من کانکشن کشور الهام جمع کن. این قسمت هم همونطور که میبینید تابلو داره. بازار بزرگ طلا جواهره. و این آقایونی هم که اینجا میبینید نشستن اکثرا تو کار دلار، خرید و فروش دلارن. بگو هم بریم بگو هم بریم مهم نیست. فکر کنم اونی که اون موقع با ماما رفتیم اینجا بود. حالا مطمئن نیستم.
برسته چند قیمته برای شماه؟ کلا این بازار یه بازار خاطره انگیز برای خیلیاست و اکثر افرادی که داخل شهر تهران زندگی میکنن یا حتی مغازه یا فروشگاه‌های مختلفی دارن برای خرید جنساشون به این بازار اومدن. با مامان پویان که میومدیم خرید، آره چون از جا میومدن احتمالاً اینجا رفت. پیرسینگ هم شاید داشتم. الانم از این قسمت میخوایم بریم به بازار کویتیا و یه راسته دیگه از کلی فروشی ها که مسیرش از اینجاست. که توی این بازار هر چیزی که بخواید، انواع لباس زیر، شال و روسری، بدلیجات و اکسسوری، لوازم آرایشی و غیره با قیمت‌های خیلی خوب به فروش میرسه. فهرستاتون چند قیمته؟ راسته این قسمتی که ما اومدیم راسته بدلیجات و اکسسوریه. بازار بزرگ تهران تو منطقه 12 و از سمت جنوب به خیابون مولوی، از شرق به خیابون مصطفی خمینی، از شمال به 15 خرداد و از غرب به خیابون خیاط داره. اگه هم بخوایم به بازار بزرگ تهران بیایم باید تو ایستگاه مترو 15 خرداد از قطار پیاده شیم. یه آش بگیم هم بخوریم.
ما به انتهای این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشین. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره لطفا. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ. فروشی هم